چطورید برای بچه امی لیجندری آقا اومدیم مولتی و ببینیم چی در انتظارمونه. اما با اسنایپ اومدیم، با اسنایپ مورد علاقم. ایمش دیر میگیره ولی دمیجش خیلی بالای بچه ها. رفتیم اینجا این بالا بزنیم با اسنایپ. اشتباه داشتم میپریدم پایین بچه. چیکار کردم آقا؟ گفتم من که اسنایپ پلیرم، کمپر اسنایپ نیستم که. گفتم از جلو بزنمشون با اسنایپ. نظرتونه؟ گفتم با جلو از اسنایپ بزنم. اما ما فعلا 3-2 بچه. اسنایپرم بچه، انقدر اسنایپ سنگینه. ببین میگیرم دستم مثل سرعت نمیتونم برم. کیل اینو دزدیدم بچه. اینجا دیدن یارو اسنایپیه. به اینو زدم، تیروشو برداشتم و رفتم جلو. اسنایپ خیلی سنگین بود، به خاطر همین آقا نمیتونستم زود از نزدیک اینا بزنم. ولی حداقل اینایی که مسلسل دستشون بود نمیتونستن اینا رو بزنن، ولی من که اسنایپ داشتم اینا رو زدم. یعنی واقعا اینا اینقدر نوبن، مسلسل دارن دستشون، نمیتونن با مسلسل بزنن. منی که اسنایپ سنگین برداشتم میتونم بزنم. یعنی واقعا منطقی، آخه واقعا منطقی نیست. اما دیدی اینجا رو یار نتونستم واقعا با اسنایپ بزنم. واقعا نمیدونم اینا یعنی چرا اینجوری هن اینا. آقا این جتو فرستادم. البته اشتباه اینجا تیر زدم، یارو رفت. فکر کنم الان فکر میخواستم بگم تمام زدم، یارو دیدم ولی من واقعی دیدمش. یارو چرا الکی تیر میزنم نفهمیدم یارو الان کجا رفت. بنابراین بیخیال یارو شدم، رو همون ادامه دادم. یه دونه از اینا انداختم، کج افتاد. این یارویه رو زدم، بنده خود یارم با نارنجک مرد. یارو اسنایپیرم زدم اینجا، اشتباه تیر زدم. اینجا با اینکه اینقدر دمیج خورده بودم ولی یارو زدم. مثلا این دیگه اون یارو گنده تیمشون بود مثلا. بچه میبینه اسنایپ چقدر سنگینه. اسنایپ اینقدر سنگینه، بعد ایمش هم خیلی دیر میگیره. اینجا بچه وین شدیم. دمتون گرم که اینجا ویدیو همراه ما بودید و خیلی ممنونم. با اسنایپ لژندری زدیمشون و خیلی ممنونم. یعنی واقعا یارام خیلی نوب سگ بودن. یعنی ممنون. خودمون رو لایک کنیم و بله خیلی ممنون و ممنونم که حمایت میکنید. لایک، کامنت و سابسکرایب یادتون نره. امیدوارم از ویدیوام خوشتون اومده باشه. ویدیوهای آموزشی کالافم اگر خواستید بگید بهتون آموزش بدم. تا ویدیوهای بعد، خدا نگهدار.